کشید ببینید که جسم کدر چه اتفاقی میفته. ما یه حالت بررسی کردیم که این دوتا به هم نزدیک بشن سایه بزرگ میشه. خب اینم از سایه حاصل از چشمه نور نقطه ای. بچه‌ها میخوام تخته رو پاک کنم، سوالی چیزی نیست؟ تخته رو پاک کنم. اون چشمه گسترده است دا، نقطه ای نیست. الان گسترده هم میخوایم رو صحبت کنم. پاک کنم به محمودی. پارسا نوشتی پاک کنم؟ خب این سایه حاصل از چی بود؟ چشمه نور نقطه‌ای بود. حالا بریم سراغ سایه حاصل از چشمه نور گسترده. سایه حاصل از چشمه نور گسترده. تیترینه. سایه حاصل از چشمه نور گسترده. خب بچه ها صفحه 126 شکل به اینو براتون رسم کرده. نگاه کنید یه لامپ روشن دارید، همه صفحه 126 رو ببینن. شکل به یه لامپ روشن دارید، مقابلش یه جسم کدره، بعدش هم پرده. خب میبینید یه مقدار سایه تغییر کرده، علاوه بر سایه نیم سایه هم تشکیل شده. قسمت ب رو میخونم، میگه چشمه گسترده سایه و نیم سایه از جسم کدر رو پرده تشکیل میشه. پس وقتی چشمه گسترده است علاوه بر سایه و نیم سایه هم داریم. منتها کتاب یه حالت بررسی کرده، من براتون سه حالت بررسی میکنم. حالا ببینیم اون سه تا حالت چی هستش. پس نکته اول، وقتی چشم گسترده است علاوه بر سایه نیم سایه هم وجود داره. نیم سایه چیه؟ نیم سایه یه مقدار تاریکیش نسبت به سایه کمتره، تاریکیش کمتره. خب سه حالت میخوام در نظر بگیرم. سایه حاصل از چشمه نور، میگیم سه حالت را بررسی میکنیم. سه حالت را بررسی میکنیم، اما در هر سه حالت علاوه بر سایه نیم سایه هم وجود دارد. تو هر سه حالت علاوه بر سایه نیم سایه هم وجود دارد. خب حالت اول، حالت الف. حالت الف چیه؟ قطر یا اندازه قطر چشمه نور، قطر چشمه نور از قطر جسم کدر کوچکتر است. قطر چشمه نور از قطر جسم کدر چیه؟ کوچکتر است. درست شد؟ خب نگاه کنید، قطر چشمه، قطر جسم کدر کوچیک‌تر است. این چشمه نور ما، یه لامپ کوچیک چشمه نور، این جسم کدر. می‌بینید چشمه نور از جسم کدر چیه؟ کوچیک‌تره. اینا قطر چشمه نور از قطر جسم کدر کوچه. این قطر منظورش، نگاه کن بچه، این قطر. این چیه؟ قطر. گفتیم جسم قرصی شکلی میشه قطر. پس این چشمه نور گسترده، درست شد؟ این هم جسم کده. اینجا چیه؟ پرده است که قرار روش سایه تشکیل بشه یا همون دیوار تشکیل بشه، درست شد؟ حالا نگاه کنید ببینیم چه اتفاقی میفته. بچه ها برای این که من سایه رو بتونم رسم بکنم تو این حالت، چشمه نور گسترده گفتیم از تعداد زیادی چشمه نور نقطه‌ای تشکیل شده. هر قسمت این یه چشمه نور نقطه‌ایه. من دو تا نقطه رو در نظر میگیرم اینجا، یکی این نقطه یکی این نقطه، یعنی یکی بالا یکی پایین. الان این چیه؟ یه چشمه نور نقطه‌ایه.
من میخواستم این چشم نور های نقطه سایش رو به دست بیارم، چیکار میکردم؟ میمدم یه دونه به بالای جسم نور میزدم، یه دونه به پایین جسم، درسته؟ این چشم نور نقطه ای، یه نقطه، یه چشم نور، یه دونه به بالای جسم، یه دونه پایین جسم. خب یه بار این کار میکنم، یه دونه با این پایین نقطه، چشم نور نقطه ایه، یه دونه به پایین میزنم، یه دونه به چی میزنم؟ بالا میزنم، درست شد؟ پس یه بار دیگه، یه نقطه، انگار چشم نور نقطه، یه دونه به بالا، یه دونه به پایین. اینجا هم اینطور، یه دونه به پایین، یه دونه بالا. چه اتفاقی رو پرده میفته؟ یه فضای کاملا تاریک اینجا ایجاد میشه، یه فضای کاملا تاریک اینجا ایجاد میشه، فضای کامل. به میگیم سایه کامل. گفتی به فضای کاملا تاریک میگیم سایه کامل. اما از سایه کامل که دور میشیم، اینجا چی به وجود میاد؟ نیم سایه به وجود میاد. اینجا تاریکی کمتره، نیم سایه است. درست شد؟ هر چی از سایه کامل دور میشیم، یه فضای روشن‌تر به وجود میاد، بهش میگیم نیم سایه. پس این سایه حاصل از چشمه نور گسترده، به شرطی که قطر چشمه از قطر جسم کدر کوچیک‌تر باشه. سری شکلتون رو رسم کنید تا نکات دیگرش رو بگیم. یا عالمه نکته داره. الان همه رو بررسی میکنیم. اجازه من بگم اگه چیزی باقی مون که نگفتم شما سوالتون رو بپرسید. فعلا شکل اونایی که تو خونن سری رسم کنن. کنارش من نیم سایه رو هم تعریف میکنم. تعریف نیم سایه، تعریف نیم سایه، هرچه از سایه، یا اینجوری بگیم به فضای بین سایه کامل و روشنایی کامل نیم سایه گوییم. اینجا روشناییه بچه ها. بعد از نیم سایه چی وجود داره؟ روشنایی. به فضای بین سایه کامل و روشنایی بهش میگن نیم سایه. این تعریف نیم سایه. خب ویژگی های این سایه رو بررسی کنیم. قطر چشم نور ویژگی‌هاش، یک، وسط سایه تاریکی کاملا یه نواخته، گفتی بهش میگیم سایه کامل. پس میگیم قسمت مرکزی سایه کامل است. این پس نکته اول، قسمت مرکزی سایه کامله. دو خب بعد از سایه گفتی بچه ها نیم سایه داریم. آیا نیم سایه معلومه کجا تموم میشه؟ نه، نیم سایه هی تاریکی کمتر و کمتر و کمتر میشه، دیگه چشممون قابل تشخیص نیست براش. یعنی دقیقا معلوم نیستش که این نیم سایه کجا تموم میشه، اینجا تموم میشه، اینجا تموم میشه، یعنی مرز وجود نداره. در صورتی که تو شکل قبلی قشنگ مرز وجود داره. آقا اینجا سایه، اینجا سایه، بعدش روشنایی بود، اینجا مرز کاملا مشخصی وجود نداره. پس مرز مشخصی بین سایه کامل و روشنایی کامل وجود ندارد. این دو تا ویژگیش، دو تا ویژگیش، قسمت مرکزی سایه کامله اما مرزی وجود نداره. خب این حالت اول شد. تا اینجا سوالی هست بچه ها؟ پارسا اگه تا اینجا سوالی هست بگو. شکلا مهم، ما تو امتحان به شما میگن که آقا چشمه نور گسترده داریم، جسم کده، سایه رو رس کن. اینو باید برای چی کار بکنی؟ رس بکنی. سوالی نیست؟ بفرمایید استاد. شما یه چیزی گفتین که منبع نور تو هم شکلی گفتین منبع نور بعد از جسم کده کوچیک‌تر باشه، بزرگتر باشه. من نفهمیدم قانونش چی بود یه بار دیگه میگی؟
چی شو صداش کنم؟ یه بار دیگه میگی پویا، یه ذره میکروفون رو دور کن. صدای تلویزیون تو کم کن. نه صدای تلویزیون نیست، فکر کنم یه خود نویز داره. آره یه ذره میکروفون رو دور کنی بازه. استاد یه چیزی گفتیم، گفتیم که توی این شکلی که الان کشیدین منبع نور باید کنم از جسم کدر کوچیک‌تر باشه. آره ببین چشمه نور از جسم کدر کوچیک‌تره. این اگه بزرگتر باشه نمیشه اینجوری بکشی. من می‌خوام بررسی کنم دیگه، ببین چی نوشتم برات. چی نوشتم برات؟ گفتم سه حالت وجود داره. من می‌خوام سه حالتشو بررسی کنم. کتابتون فقط یک حالتو گفته که فقط اینه. حالا من می‌خوام بررسی کنم اگه گستر بزرگتر باشه چه اتفاقی می‌افته که باید منتظر باشی. بعد دیگه همیشه موقعی که هوا غروب میشه نور خورشید مستقیم نیست، انگار مثلا یه بخشی از نور خورشید انگار یه مانعی سر راهه. چرا این اتفاق میفته؟ نور مثلا اگه از بیرون زمین رو ببینی اینه که اون یه تیکه که ببین قرار شد این بحث رو سوال بکنی یا بحث سایه رو بپرسی، خورشید نورش چیه، انرژیش چیه، من نمیدونم. حالا روی این سایه میخوام ببینم شما سوالی دارید یا نه. این که ویژگی های خورشید نورش چیه، سر زور چجوری میتابه، شب چجوری میتابه، صبح، جزء بحثمون نیستش که. ما این سایه رو میخوایم بررسی کنیم. خب اما یه حالت میخوام بررسی کنم. یادتونه تو شکل قبلی که چشمه نور نقطه‌ای داشتیم، گفتم چشمه نور رو اگه نزدیک کنیم سایه چی میشه؟ بزرگ میشه. حالا اینجا میخوایم ببینیم چه اتفاقی میفته اگه چشمه نور به جسم کدر دور و نزدیک بشه چه اتفاقی میفته. میخوایم اینو بررسی کنیم. اولا اونجا تو چشمه نور فقط سایه تغییر میکرد دیگه، میگفت آ سایه بزرگ میشه یا کوچیک. اما اینجا هم سایه تغییر میکنه هم نیم سایه، یعنی باید بگیم آقا سایه بزرگ میشه یا کوچیک، نیم سایه بزرگ میشه یا کوچی. تو این حالت این نکته رو خیلی، اینا تو کنکور خیلی میاد، تو کنکور خیلی میاد، تو امتحانات شما ممکنه بیاد. آقا تو این حالت من جسم کدر رو، چشمه رو به جسم نزدیک کنم، دور کنم، اینا تغییراتشون مثل همه، سایه و نیم سایه. یعنی چی؟ یعنی اگه سایه بزرگ بشه نیم سایه هم بزرگ میشه، سایه کوچیک میشه نیم سایه هم کوچیک میشه. پس اگه یه تستی اومد تو این حالت گوه آقا اینو ما نزدیک میکنیم دور میکنیم چه اتفاقی میفته، شما برید سراغ گزینه‌ای که دوتاش مثل همدیگه باشه. یعنی میتونی گزینه ها رد کنی، اصلا نمیدونی، ولی میدونی مثل همدیگه است. یعنی که بزرگ بشه اونم بزرگ میشه، کوچیک بشه اونم کوچیک میشه. پس میتونی یکی دوتا گزینه رو بپرونید، برید سراغ گزینه‌ای که رفت زده جفت بزرگ یا جفت کوچیک. درست شد؟ خب نکتهشو میگیم. پس نکته میگه که تغییرات سایه و نیم سایه یک نواخت است. تغییرات سایه و نیم سایه یک نواخت است، یعنی هر دو با هم بزرگ یا با هم چی؟ کوچک می شوند. تغییر سایه یک نواخت، یعنی هر دو، اون یکی این بزرگ بشه اونم بزرگ میشه، اون کوچک بشه اونم کوچک میشه. حالا یه مثال بزنیم. مثلا جسم رو به چشمه نزدیک کنیم. مثال اگر جسم کدر به چشمه نور نزدیک شود، جسم کدر به چشمه نور نزدیک شود، سایه و نیم سایه هر دو بزرگ می شوند. اگر جسم کدر به چشمه نزدیک بشه هر دو بزرگ می شوند. بیایم یه امتحانی بکنیم. نگاه کنیم بچه ها، من جسم رو بیارم اینجا، جسم رو بیارم اینجا قرار بدم. دیدید جسم آوردن به چشمه نزدیک. ببینیم چه اتفاقی میفته. سایه رو میخواییم رست کنیم. سایه چجوری رست میشه؟ نگاه کن اینها، یه پرتو اینجا، یه پرتو اینجا، اینا این سایه است. خب میام این سایه رست میکنیم، نگاه کنی این یه دونه هم اینجا، میبینی خط رفت بالا، سایه شد از این بالا تا اینجا، سایه بزرگ شد.
وقتی سایه بزرگ بشه میتونیم بگیم نیم سایه هم بزرگ میشه. میتونم الان رأس کنم، نگاه کنی بفرما، این میره بالا این میاد پایین، نیم سایه هم بزرگ میشه. پس جسم رو من به چشمه نزدیک کردم، یه بار دیگه آوردم اینجا، جسم آوردم اینجا. وقتی میخوام سایه رأس کنم نگاه کنی به لبه های میتابونم، همچنین که میبینی سایه داره بزرگ میشه. وقتی سایه بزرگ بشه اونم بزرگ میشه. اگر جسم به چشمه نور نزدیک است، سایه و نیم سایه هر دو بزرگ میشن. برعکسش چیه؟ اگه جسم از چشمه نور دور بشه، خب هر دو چی میشن؟ کوچیک میشن. اینو قابل تشخیص دیگه. وقتی نزدیک بشن بزرگ، وقتی که دور بشن چی میشن؟ کوچیک میشن. خودتون میتونید حالتهای مختلفو بررسی بکنید. یعنی چی؟ یعنی خودتون بیاید این دفعه پرده رو نزدیک جسم کنید ببینید چه اتفاق میفته. ولی نکته ای که هست، هر دوتا مثل همن، یا هر دوتا بزرگ یا هر دوتا کوچیک میشن. خط اضافی رو من پاک کنم. خب این هست این نکته. پس هر موقع این دوتا به هم نزدیک بشن، مثال زدیم، هر دو بزرگ میشن. اگه دور بشن معلومه کوچیک میشن. این از این. خب این نکات مربوط به چشمه نور گسترده، وقتی که چشمه نور از جسم کدر کوچیک تره. میخوایم این بحث رو تمام کنیم بریم قسمت ب. سوالی نیست تو قسمت الف؟ تخترم میخوام پاک کنم. سایه دوتا، سایه رو بغلش نیم سایه است. سایه و نیم سایه، ما اکثرا نیم سایه داریم. گوش کردی؟ سایه کامل خیلی کمه، اکثرا چیه؟ نیم سایه است. شما مقابل لامپ دستتو بگیر رو دیوار، بیشتر چی رو میبینی؟ نیم سایه میبینی تا سایه کامل. حالا اون ممکنه به خاطر پراش نور باشه، یه نور یه اتفاقای دیگه هم داره. گفتم سالای مثلا 12 میخونی. پاک کنم آقای محمودی؟ بقیه بچه ها، آقای شهبازی، علی زیبا، صدرا حبیبی‌زاده، علی رضا، محمد شهبازی مصابی، ممنون، خان قدرتی، خانم اصفهانی، احسان. خب قسمت ب، قسمت ب قطره چشمه نور از قطر جسم کدر چیه؟ چی پارسا؟ بزرگتر است. بزرگتر است. قبلی کوچکتر بود. قطر چشمه نور از قطر جسم کدر بزرگتر است. خب بیام شکل رو رسم بکنیم. قطر چشمه نور از قطر، مثلا چشمه نور ما لامپه، یه لامپ مهتابی، قطرش زیاده دیگه. بفرما. خیلی بزرگه. بفرما. این چشمه نور گسترده. چشمه نور گسترده. این جسم کدر من. جسم کدر. میبینید قطر چشمه از قطر جسم کدر بزرگتره. درست شد؟ اینم پردمو. بفرما. بریم سایه و نیم سایه‌اش رو رسم بکنیم. میدونیم هم سایه داریم و هم چی داریم؟ نیم سایه. خب بچه ها سایه چجوری رسم میشه؟ نگاه کنید. دو تا نقطه گفتیم میگیریم. دو تا نقطه. از این بالا یه دونه به اینجا، از این پایینم یه دونه به اینجا. این میشه سایه کامل. نه این سایه کامله. سایه کامل. یه بار دیگه. از این نقطه یه دونه بالای جسم، از این نقطه پایین، این وسط میشه سایه کامل. حالا نیم سایه رو رسم کنیم. ببینید از این نقطه به بالای جسم، از این نقطه به پایین جسم، یا همون کاری که گفتیم، از اینجا یه دونه به بالا یه دونه به پایین، از اینجا یه دونه به پایین یه دونه به بالا. اینجا چیه؟ نیم سایه. نیم سایه. چه اتفاقی افتاد؟ چه اتفاقی افتاد؟ سایه کامل کوچیلو شد.
قبلا دیدی سایه چقدر بزرگ بود تو شکل قبلیتون رو نگاه کنی، الان سایه کامل خیلی کوچیک‌تر شد. مثلا یه لامپ مهتابی، یه جسم کده، سایه می‌بینید کوچیک‌تر شد. خب همه ویژگی‌هایی که قبلا بود اینجا هم هست، یعنی وسط سایه کامل، بغلا نیم سایه، تمام اون نکات که قبلا در تو با سایه و نیم سایه گفتیم اینجا وجود داره. فقط نکته ای که هست، پس همین که ببینید سایه کامل کوچیک‌تر شد. خب اما ببینیم تغییراتشون چی جوریه. ما اگه چشمه نور یا جسم کده رو به هم نزدیک و دور کنیم چه اتفاقی میفته؟ تو قبلی بچه چه اتفاقی میفتاد؟ مثل هم تغییر میکردن، هر دوتا یا بزرگ میشدن یا هر دوتا کوچیک. اما اینجا اینجوری نیست، یکی بزرگ بشه اون یکی کوچیک میشه. نگاه کنید این کوچیک شده، در عوض نیم سایه بزرگ شده. پس تغییراتشون دیگه اینجا یک نواخت نیست، غیر یک نواخته، یعنی برعکس هم دیگه است. توضیحش اینه، میگیم که در این حالت اگر فاصله جسم و چشمه تغییر کند، در این حالت اگر فاصله جسم و چشمه تغییر کند، تغییرات سایه و نیم سایه غیر یک نواخت است. یعنی اگر سایه بزرگ شود، نیم سایه چی میشه؟ کوچیک میشه. و برعکس، اگه سایه بزرگ بشه نیم سایه کوچیک میشه و برعکس. یعنی اگه سایه کوچیک بشه نیم سایه بزرگ میشه. درست شد؟ پس شما اگه تست بهتون دادن این حالت نیست، برید سراغ گزینه ای که با همدیگه فرق داشته باشه، یکی بزرگ یکی کوچیک. اون دوتایی که مثل همدیگه هست قابل قبول نیست. مثال بزنیم. مثال خب تو قبلیه چی بود؟ جسم رو به چشمه نزدیک کردیم ها، اینجا هم باز نزدیک بکنیم. جسم به چشمه نور نزدیک می شود، جسم به چشمه نور نزدیک می شود، سایه کامل کوچک و نیم سایه بزرگ می شود. سایه کامل کوچک، نیم سایه بزرگ میشه. خب بیایم امتحان بکنیم بچه‌ها، بیایم امتحان بکنیم. من این جسم کدره رو میام نزدیک میکنم، نگاه کنید، نه میارمش اینجا نزدیکش میکنم. ببینید نزدیک کردم، موازی آوردم. چه اتفاقی میفته؟ میخوام سایه رو رأس کنم. نگاه کنید بچه ها، پویا نگاه کن، میخوام سایه رو رأس کنم. گفتم سایه چیجی رأس میشه؟ اینا ها از اینجا، اینی سایه شد کوچولو، از پایین جسم، از بالای جسم سایه شد کوچولو. وقتی سایه کوچیک بشه خب معلومه از اینجا به بعد دیگه نیم سایه است دیگه، نیم سایه بزرگ میشه. پس وقتی جسم به چشم نزدیک میشه سایه کوچیک، نیم سایه بزرگ. حالا اگه دورش کنم میتونی چشم رو دور کنی یا جسم رو دور کنی، برعکس اتفاق میفته دیگه. دیگه تک تک رو که من نمیتونم بررسی کنم، یه خودتون از هم یه نکته میتونی بفهمید. خب این قرمزا رو پاک کنم که شکل اصلی ما خراب نشه. خب اینم پس حالت ب ما. اگه تو حالت ب بچه سوالی هست بفرمایید. این چشمه نور گسترده ما اکثرا اینو داریم، سایه کوچیک نیم سایه بزرگ. چشمه نور گسترده بزرگ مثل خورشید دیگه، با لامپ رو بذاریم کنار، ما اکثر سایه هایی که از خودمون میبینیم چیه؟ در اثر خورشیده دیگه. خورشید هم یه چشمه نور گسترده ای که از تمام اجسام چی هست؟ بزرگتر هست. پس این چشمه نور گسترده مثل همون خورشید، در واقع خورشید. پس نوری که ما از خورشید، سایه هایی که میبینیم رو دیوار و زمین، در واقع این حالته. خب بچه‌ها تو به اشکالی نیست؟ میخوام شکلم پاک کنم. باشه،
بنویسید، سوالی هم اگه هست بگید. توی تستا میاد آقا چشمه نور رو به جسم کدر نزدیک میکنیم، سایه و نیم سایه چی میشه؟ بزرگ بزرگ، کوچیک کوچیک، کوچیک بزرگ، بزرگ کوچیک، که دیگه شما میتونی راحت گزینه رو انتخاب کنید. فرق سایه و نیم سایه توضیح دادم دیگه، سایه و نیم سایه گفتیم سایه کاملا تاریکه اما نیم سایه مقدار روشنتره. سایه کاملا اون قسمت مرکزی که کامل تاریک سایه، ولی اون قسمت هایی که مقدار تاریکی کمتره میشه نیم سایه. هرچی از سایه دور میشیم چی ایجاد میشه؟ نیم سایه ایجاد میشه. خب میخوام بچه ها شکل رو پاک کنم. پویا لازم نداری شکل رو؟ بس کردی؟ آقا پویا پاک کردی؟ پارسا پاک شکل رو کشیدی؟ ها؟ ها خب بریم قسمت سوم جیم. خب قسمت سوم چی میتونه بشه؟ چشم نقدوس کوچیک‌تر بود، چشم بعد جسم کدر بزرگتر بود. شما به من بگو حالت سوم چی میتونه باشه؟ میتونه باریکالله هم اندازه باشن. قطر چشمه نور و جسم کدر با هم برابر است یا یکسان است؟ قطر چشم نور و جسم کدر با هم برابره. الان میگم، الان بررسی میکنیم. خب بیایم رسم بکنیم شکلو. این چشمه نور ما، بفرما چشمه نور، این هم جسم کدر ما، این هم جسم کدر، با هم برابره قطراشون، با هم برابره. مثلا اگه طول این 10 سانته، طول این هم چقدر؟ 10 سانته. این 5 سانته، این هم 5. اینجا هم پرده. خب بیایم سایه و نیم سایه رو رسم کنیم دیگه، همه یاد گرفتی سایه و اول سایه رو رسم کنیم. از اینجا به بالای جسم، از اینجا هم به پایین جسم، به بالا و پایین. اینا دقیقا مقابل همدیگه انا، دقیقا مقابل همدیگه. اینجا سایه به وجود میاد، سایه به وجود میاد، فضای کاملا تاریک، سایه کامل. خب خودت به من بگو الان سایه کامل بزرگتره یا جسم کدر؟ ها؟ بزرگتره. سایه کامل مساویه دیگه، مساویه دیگه، مساویه دیگه. احسن. چشمه با جسم طولش یکیه، سایه شون هم نگاه کن دیگه، یکیه دیگه. تو این حالت پس سایه با جسم برابره، بزرگتر. نیم سایه رو رسم کنیم. از اینجا یه دونه به بالای جسم، از اینجا یه دونه به پایین جسم. اینجا نیم سایه، اینجا نیم سایه، درست شد؟ خب شکل بچه ها رسم بکنید تا من نکات شو بنویسم. فقط چیزی که هست الان سایه با جسم برابره. خب نوری که مثلا کنار سایه
سایه الان میگه نکته یک که در تو باشه. همیشه سایه با جسم و چشمه نور هم اندازه است. همیشه طول سایه کامل، همیشه طول سایه کامل برابر با جسم کدر و چشمه نور است. دارید میبینید دیگه، همیشه سایه کامل برابر با یعنی شما جسم رو ببر نزدیک، دور کن، هیچ اتفاقی تو سایه کامل نمیفته. شما جسم رو ببر نزدیک، بازم همونه. جسم رو دور کن، بازم همونه. سایه کامل همیشه برابر با جسم کدر و چشمه نوره. یه مثال بزنیم، یه مثال بزنیم. خب جسم به چشمه نور نزدیک می شود. تو تمام مثال قبلی گفتیم جسم به چشمه نور نزدیک می شود. خب سایه کامل چی میشه؟ بزرگ میشه یا کوچیک؟ جسم به چشمه نور نزدیک میشه. سایه کامل بزرگ میشه یا کوچیک؟ وای گفتیم دیگه، گفتیم همیشه برابره دیگه. سایه کامل همیشه با جسم برابره، پس سایه کامل هیچ فرقی نمیکنه. سایه کامل ثابت است. هزار بار من اینو گفتم دیگه، خود آقا این سایه با جسم برابره، حالا میخواد جسم نزدیک بشه میخواد دور بشه، هیچ اتفاقی نمیفته. بیا جسم بیاد اینجا دور بشه، جسم بیاد اینجا نزدیک بشه، هیچ اتفاقی نمیفته. ولی وقتی نزدیک میشه سایه چه نیم سایه چه تغییری میکنه؟ نیم سایه بزرگ میشه، نیم سایه بزرگ میشه. جسم صحبت میخوای بکنی دست میره بالا صحبت. جسم به چشمه نور نزدیک میشه، سایه کامل ثابت است، اما نیم سایه بزرگ می شود. درست شد؟ پجس نزدیک بشه، دور بشه، سایه کامل چیش تغییر نمی کنه، اما وقتی نزدیک میشه نیم سایه بزرگ میشه. معلومه وقتی دور بشه نیم سایه کوچیک میشه. اینم از حالت سوم ما. سه حالت رو بررسی کردیم، قشنگ سه حالت رو یاد بگیرید تا بتونید به سوالا جواب بدید. حالا اگه سوالی هست بگو. مثلا اون هر چقدر جا به جا شد گفتیم دیگه سایه هیچ تغییری فقط نیم سایه تغییر گفتیم دیگه. دیگه سوال نیست بچه‌ها؟ تو حالت سوم آرتی ممنون، تشکر گویا. بچه‌ها این چیزایی که من بهتون گفتم حتی تو مبتکران هم ننوشته، در صورتی که مبحث مهمیه تو فیزیک که چشمه بزرگ کوچیک چه شکلیه. باشه. خب صفحه 126 قسمت ب یه حالت از این سوالاتی بود که من براتون گفتم. فکر کنید و فکر کنم جلسه پیشم توضیح دادم یا تو صحبتامو گفتم، توضیح دهید چگونه تشکیل سایه میتواند دلیل انتشار نور به خط راست باشد. قبلا گفتم اگه نور به خط راست منتشر نمیشد سایه هم تشکیل نمیشد. اگه نور به خط راست نبود سایه هم تشکیل نمیشد. اما دو تا از پدیده هایی که بحث سایه و نیم سایه توش وجود داره
توی طبیعت بحث خورشید گرفتگی و ماه گرفتگیه. صفحه 126 پایین فکر کنید و ببینید، میخونم، میگه که تماشای ترین سایه ها را روی زمین وقتی میبینیم که ما از فضای بین زمین و نمیدونم خورشید عبور کنه، هر سه در یک راستا قرار گیرن، این حالت خورشید گرفتگی یا کسوف نامیده میشود. شکل رو نگاه بکنی، شکل شیش و کسوف. ماه بین خورشید و زمینه، سایه ماه افتاده روی زمین، هم سایش و هم نیم سایش. زمین تاریک میشه یا مردم های روی زمین خورشید رو تاریک میبینن. شکل شیش، کسوف، مردمی که در ناحیه مرکزی سایه زندگی میکنن هیچ دوری از خورشید به آنها نمیرسد. خب بریم پس سراغ خورشید گرفتگی. باش، خب پس دو تا از پدیده هایی که تو طبیعت بحث سایه و نیم سایه هست، بحث خورشید گرفتگی و ماه گرفتگیه. پس تعریف خورشید گرفتگی یا کسوف، اول من شکلش رو رسم میکنم. پارسا بجو میخوام شکل پاک کنم. خب شکل رو ببینید بچه ها، وقتمون هم کمی سری باشیم که این مبحث رو بگیم. ببینید این خورشید، طریقه رسم رو یاد بگیرید. این خورشید، ماه کوچیکه، ماه، اینجا هم زمین، بله زمین، زمین از خورشید کوچیکتره، ماه هم از زمین کوچیکتره. فاصله ماه به زمین نزدیکه، میبینید فاصله ماه به زمین نزدیکه. خورشید چیه؟ چشمه نور گسترده است. کدوم حالت؟ حالت ب که از ماه بزرگتر. ماه چیه؟ همون جسم کدره. زمین چیه؟ پرده است که قراره سایه روش تشکیل بشه. درست بچه ها؟ این حالت دوممونه. خب گفتیم چشمه نور گسترده باشه، چیکار میکنیم؟ دو نقطه ازش در نظر میگیریم. یکی از این نقطه به بالای ماه، یعنی همون جسم کدرمون، یه دونم از اینجا به پایین ماه. اینجا چی به وجود میاد؟ سایه کامل. اینجا چی به وجود میاد؟ سایه کامل، سایه کامل. حالا نیم سایه ها رو رسم کنیم. از اینجا به بالای جسم، یعنی همون ماه، از اینجا هم به پایین ماه. اینجا چی به وجود میاد؟ نیم سایه، نیم سایه. پس تعریفش اینه، هرگاه ماه بین خورشید و زمین قرار بگیره و هر ستا روی خط باشن، سایه ماه میفته روی زمین، هم سایه و هم نیم سایه. مردمایی که تو زمینن نور خورشید بهشون نمیرسه، خورشید رو تاریک میبینن، به این میگیم خورشید گرفتگی یا کسوف. خواهد شد شک هست، پاک نمی کنم، فقط این توضیحات که میگم و اونایی که میخوام بنویسن، چون زیاده دیگه من نمیتونم بگم، وقت گرفته میشه. آروم میگم، اونایی که میخوام بنویسن. هرگاه ماه بین زمین و خورشید قرار گیرد، هرگاه ماه بین زمین و خورشید قرار گیرد و هر سه در یک راستا یعنی روی خط باشند، سایه و نیم سایه ماه روی زمین می افتد. سایه و نیم سایه ماه روی زمین می افتد. در نتیجه برای مردمان این ناحیه از زمین، در نتیجه برای مردمان این ناحیه از زمین
خورشید تاریک به نظر میرسد. خورشید تاریک به نظر میرسد. به این پدیده چی میگیم؟ خورشید گرفتگی یا کسوف میگوییم. خورشید گرفتگی یا کسوف میگوییم. نکته ببینم بچه ها، مردمایی که تو سایه کاملن کل خورشید رو تاریک میبینن، میگیم خورشید گرفتگی برای اونها کامله. پس نکته، مردمانی که در سایه کامل هستند خورشید را کاملا تاریک میبینند. مردمانی که تو سایه کامل هستند خورشید را کاملا تاریک میبینند، کل خورشید تاریک. یعنی خورشید گرفتگی برای آنها کامل است. یعنی خورشید گرفتگی برای اونها چیه؟ کامله. پس مردمایی که اینجان کل خورشید تاریک میبینن. اما ادامش، مردمانی که در نیم سایه هستن، مردمانی که در نیم سایه هستن، مردمی که اینجان بخشی از خورشید رو تاریک میبینند. مردمایی که تو میزن یه تیکه خورشید رو نگاه کنن، چانسن یه تیکه رو تاریک میبینن، یه تیکه رو تاریک میبینن. مردمایی که در نیم سایه بخشی از خورشید رو تاریک میبینن. خورشید گرفتگی برای آنها جزئی است. پس دو جور خورشید گرفتگی، خورشید گرفتگی کامل، خورشید گرفتگی جزئی. خورشید گرفتگی کامل رو مردمای کمی میبینن، مردمایی که اینجا، اما خورشید گرفتگی و جزئی رو بیشتر مردمی که تو نیم سایه هستن میبینن. اما یه خورشید گرفتگی دیگه هم داریم که تو کتاب نگفته، خورشید گرفتگی حلقوی یا حلقه‌ای. اینم بگم، خورشید گرفتگی حلقه‌ای یا حلقوی. خب ببین بچه‌ها، دوباره ماه بین خورشید و زمین هست، اما ماه به زمین نزدیک نیست. این خورشید، این ماه، این زمین. دیگه ماه به زمین نزدیک نیست. چه اتفاقی میفته؟ اینجا سایه کامل دیگه رو زمین نمیفته، سایه جلوی زمین تشکیل میشه. ببینید، سایه میفته جلوی زمین، سایه کامل. مردمای روی زمین خورشید رو به صورت یه حلقه نورانی میبینن، توش تاریکه اما دورش روشنه، بهش میگن خورشید گرفتگی حلقوی. پس تو خورشید گرفتگی حلقوی سایه کامل روی، سایه کامل چی؟ ماه جلوی زمین میافتد. ببینید شکلو، سایه کامل رو زمین میافتد، جلوی زمین میافتد و مردم خورشید رو به صورت چی میبینن؟ یک حلقه نورانی میبینند. داخلش تاریک، دورش روشنه. به این میگیم خورشید گرفتگی حلقه‌ای، که تو کتابتون چیزی نگفته، حتی تو مبتکرانتون هم نگفته. این از بحث خورشید گرفتگی. این کدوم حالت اون بحث سایه هامونه؟ حالت دوم. حالت دوم بود گفتیم چشمه نور بزرگتر از جسم کدر دیگه، درست؟ تمام نکاتی که تو حالت دوم گفتیم اینجا هست. تو حالت دوم چی گفتیم؟ گفتیم آقا سایه بزرگ بشه نیم سایه کوچیک میشه، اینجا هم هست. تو تست ممکنه بدن بگن آقا اینجوریه، حالا مثلا ماه یه ذره به خورشید نزدیک شده، یعنی جسم کدر نزدیک شده، سایه و نیم سایه چه تغییری میکنه؟ همون تغییراتی که اونجا بود اینجا هم هست. خب بچه ها، تو بحث خورشید گرفتگی سوالی نیست دیگه، وقتمون هم تمومه، 2 دقیقه هم گذشته ازش. جانم بزنون اول بچه های خونه که سوال نداره. درس تو تا پایان صفحه 126. ماه گرفتگی هم جلسه بعد میگیم. سوالی نیست؟
بچه اگه سوالی ندارید خسته نباشید. تشکر. ممنون بچه ها، خدا نگهدار. خب خدا نگهدار بچه ها، خدا نگهدار. بگو قربانه. پویا چیه سال؟ بگو سال فاصله نزدیک میشه دیگه، اون سایه که باید تشکیل بشه یه ذره جلوتر تشکیل میشه. میبینه الان رو زمین افتاده، جلوی زمین تشکیل میشه. قربانه.